بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام أتمان الأكملان على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران و خواهران عزیز، ما در حلقه گذشته به شما ایمان را لغتاً و اصطلاحاً از نظر مذهب اهل سنت و الجماعت بیان کردیم و به شما گفتیم که ایمان این سخن زبان و سخن دل و عمل زبان و عمل دل و عمل جسم است، یعنی از 5 چیز عبارت است. از این 5 چیز اگر یکی از اینها نابود شود، به وجود نآید، ایمان نیز نابود می شود و به وجود نمی آید. در این حلقه نیز ما این 5 چیز را با آوردن نصوص قرآن و سنت و اقوال علما به شما شرح خواهیم داد که سخن دل چیست، سخن زبان چیست، سخن یا که عمل دل و عمل زبان و عمل جوارح چیست. مختصرا بیان میکنیم تا که به شما این مسئله کاملا مفهوم شود، چرا که در همین مسئله ایمان است که تمام فرقه ها به وجود آمد. فرقه مرجئه که چندین فرقه ها دارد، جهمی، کرامی، اشعری، ماتریدی، مرجئه الفقها و مرجئه عصر حاضر و این چنین خوارج و معتزله، همه این فرقه ها در ایمان به من و شما به فهم اهل سنت و الجماعت اختلاف دارند. هر مسلمانی که ایمان را درست فهمید، فرقه ها را از خود دور می کند، تفرق را، گمراهی، بدعت و ضلالت را دور می کند. برای همین شرح و توضیح ایمان را از نظر اهل سنت و الجماعت کمی خوبتر به شما و واضحتر بیان می کنیم تا که فرقه ها از شما دور و نابود و شبهه ها نیست بگردد. اولا ایمان از 5 چیز عبارت است. اولین چیز قول قلب، سخن قلب. مقصد از سخن قلب این تصدیق کردن با قلب و یقین کردن با قلب، اعتقاد کردن با قلب. الله سبحانه و تعالی در آیه های زیادش در قرآن عظیم و شان به سخن قلب و قول قلب اشاره کرده است. اولئک کتب فی قلوبهم الایمان، یعنی مؤمنان واقعی همان مؤمنانی هستند که در دلشان ایمان را لازم کرده است، کتب کرده است. کتب یعنی جای داده است، تصدیق کرده است. و این چنین الله سبحانه و تعالی در آیه دیگر میگه ولما يدخل الایمان فی قلوبکم، و تا به حال ایمان به قلبهایشان جای نیافت. یعنی وقتی که بادیه نشین یا که یک گروه از بادیه نشینان به نزد رسول اکرم صلی الله علیه و سلم آمدند و گفتند که ای رسول الله، ما به تو ایمان آوردیم. الله به رسول الله فرمود و گفت که بگو که شما ایمان نه آوردید، شما اسلام آوردید، تا به حال ایمان به دلهایتان جای نشده است. یعنی دلهایتان تصدیق و یقین ندارد، یعنی قول دل شما ندارید. قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا بل قولوا اسلم ولما يدخل الايمان في قلوبكم، که در سوره حجرات الله سبحانه و تعالی ذکر کرده است و آیه اول تلاوت کردمون سوره مجادله بود. و این چنین آیات های زیاد است که الله سبحانه و تعالی در اینجا تصدیق کردن را از ایمان میداند، بمانند اینکه اولئک هم الصادقون، البته اونها صادقان هستند. کیها؟ کسانی که لم یرتابوا، در دلشان شبهه ندارند. هر کسی که به الله ایمان آورد، به رسول الله ایمان آورد و در دلش شبهه ندارد و در راه الله جهاد کرد به پولش و به مالش، اینها صادقانند. یعنی اینها کسانی هستند که در دلشان قول دل را اثبات کرده اند و به وجود آوردند، که این معنای آیه از سوره حجرات بود.
و رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به من و شما امر کردند که حدیثی است، گفتند بگوید که ایمان آوردم به الله، به ملائکه‌اش، به کتابش، به رسولش، به روز قیامت و به نیکی و بدی، به همه اینها ایمان آوردم. یعنی تصدیق کردم. ایمان آوردن به این 6 چیز یعنی تصدیق کردن این 6 چیز، یعنی با قول دل. قول دل یعنی تصدیق دل می باشد. پس برادران عزیز، بارک الله فیکم، هر کسی که تصدیق کرده است با دلش، اما با همراهی این تصدیق با جسمش عمل ندارد، با ظاهرش اطاعت ندارد، با باطنش نیز اطاعت ندارد، محبت الله از اون دیده نمی شود، بزرگ شماریدن الله در اون دیده نمی شود، لم یکن ذلك ایمانا، این ایمان شماریده نمی شود. کسی که با دلش ایمان آورده است اما عمل ندارد، این ایمان گفته نمی شود. خیلی شیخ الاسلام هم در مجموعه الفتاوا گفتند فمجرد علم القلب بالحق ان لم يقترن به عمل القلب موجب علمه مثل محبة القلب له و اتباع القلب له لم ينفع صاحبه. یعنی به مجرد دانستن حق با قلب که با همراهی این دانستن هیچ عملی قلب به وجود نآید، به مانند محبت قلب و اتباع قلب به حق، اگر این چیزها وجود نداشته باشد، فقط مجرد دانستن حق با قلب انسان را مسلمان نمی کند و به انسان هیچ فایده نمی بخشد. پس تصدیق با همراهی عمل قلب، قول قلب، سخن قلب با همراهی عمل قلب، این اصل ایمان است و این اصل سخن زبان است و اصل سخن جسم است، یعنی اصل عمل جسم است. هر کسی که عمل قلبش و سخن قلبش درست بود، سخن زبانش و عمل جسمش درست خواهد بود. این قسم اول از رکن ایمان. اما قسم دوم قول اللسان، زبان، نطق کردن زبان یا که سخن زبان. هر کسی که کلمه شهادتین را با زبانش آشکار نمیگوید و با زبانش اطاعت الله را نیز انجام نمیدهد و کلمه اسلام را آشکار نمی کند که لا اله الا الله محمد رسول الله هست، این مسلمان نشده است. هر کسی که به دلش ایمان آورد، یعنی قول دل را انجام داد، باید به زبانش نیز شهادتین را نطق بکند و بعد از شهادتین را نطق کردن این چنین عملی زبان را به وجود آورد که این تلاوت قرآن و تسبیح و تحلیل و تمحید است. خیلی که به این نیز الله سبحانه و تعالی امر کرده است. دلیل های ما به شما می آوریم که قول زبان، قول سخن، یعنی سخن زبان، این از ایمان است. الله سبحانه و تعالی میگه قولوا آمنا بالله و ما انزل الینا، بگوید به زبانتون که ایمان آوردیم به الله و به آن چیزی که به ما نازل شده است، به ابراهیم و به اسماعیل و اسحاق و دیگر تا آخر آیت. محل شاهد این است که الله سبحانه و تعالی میگه بگوید، به زبانتون بگوید که ایمان آوردیم. و این چون در آیت دیگر به الله سبحانه و تعالی به محمد صلی الله علیه و آله امر میکند، میگه قل آمنا بالله، بگو که ایمان آوردیم به الله، بگو، به زبانت بگو. و رسول اکرم صلی الله علیه و آله در حدیث متفق علیه بیان میکنند که از ابو هریره رضی الله عنه روایت شده است امرت ان اقاتل الناس، من از جانب الله امر کرده شدم که مردم را به قتل رسانم تا همان زمانی که بگویند، شهادت بدهند که نیست معبود بجز الله و محمد صلی الله علیه و سلم رسول الله است. زمانی که این شهادتن را گفتند، خونشان، مالشان و نفسشان از من ایمن میماند مگرم به حقش و حسابش بر الله است. حقش یعنی نماز و زکات. پس کسی که قدرت و توانایی گفتن لا اله الا الله و محمد رسول الله را دارد اما لا اله الا الله و محمد رسول الله را نمیگوید، این کافر است و حالا مسلمان نشده است، مگرم مذهب جهمیه
مرجعه الغلات در مذهب جهمیه گفتن لا اله الا الله شرط نیست. اگر با دل دانید که یک الله، یک معبود وجود دارد، تمام است، انسان مسلمان میشود. که این مذهب باطل و غلط است که در حلقه آینده به شما بیان خواهیم کرد. اما آگاهی به شما میدیم که مقصد ما این نیست که با گفتن لا اله الا الله انسان مسلمان نمی شود. نه، انسان با گفتن لا اله الا الله و محمد رسول الله با مجرد گفتنش مسلمان می شود. و حتی شیخ الاسلام ابن تیمیه و ابن القیم الجوزی به این سخن اجماع را نقل کرده اند که کسی که از اهل کتاب باشد و کسی که از دین دور باشد و ملحد باشد، لا اله الا الله و محمد رسول الله گوید، با وجود گفتنش مسلمان می شود. اما بعد از گفتن این شهادتین حتما عمل را انجام بدهد. اگر عمل را انجام ندهد و دوام بر دوام به عمل بایستد، این شهادتینش نیست، به این انسان فایده نخواهد داد. بارک الله فیکم. و بعد از این برادران عزیز، عمل القلب می آید. عمل القلب یعنی نیت کردن قلب. تمام عملی که شما انجام می دهید، پیش از عمل را انجام دادن، این نیتی که می کنید این از قلب بیرون شد. برای همین است که علما میگن محل نیت قلب است، زبان نیست. محل نیت قلب است. و اراده و خواستن یک چیز را وقتی که اراده میکنید که همین عمل را انجام میدیم، اینم عمل قلب است. خضوع لله و لامره، سر فرود آوردن و اطاعت کردن بر الله و به امر الله و بزرگ شماریدن الله و ترسیدن از الله و رغبت کردن به سوی الله، رجا و امید کردن بر الله، دوست داشتن الله و بد دیدن به خاطر الله، توکل کردن بر الله، صبر کردن در راه الله، رضا بودن به تقدیر الله و حیا و اخلاص. این همه عملهایی که ذکر کردیم عمل قلبی است که باید انسان قلباً این عملها را انجام دهد، وگرنه ایمانش به وجود نمی آید. و دلیل های زیاد در قرآن و سنت دیده می شود که دلالت می کند که عمل قلب از ایمان است. چخیلی که الله می گوید انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم، تا آخر آیت اگر نگاه بکنید، و علی ربهم یتوکلون، یعنی بندگان مؤمن واقعی همان کسانی هستند که به الله توکل میکنند، به ربشان توکل میکنند. توکل این عمل قلبی است و این از مؤمنان دیده میشود، یعنی کسی که به قلبش ایمان آورده باشد. و این چنین الله سبحانه و تعالی در آیت دیگر میگوید فلا تخافوهم و خافون این کنتم مؤمنین، از مردم نترسید بلکه از من ترسید اگر مؤمن باشید. یعنی اگر به قلبهایتون ایمان حقیقی در آمده باشد، ترستون فقط از من باشد. این دلالت میکند که عمل قلب از ایمان است. و این چنین و علی الله فتوکلوا ان کنتم مؤمنین میگد و به الله توکل بکنید اگر مؤمن باشید، که توکل این عمل قلب است و عمل قلب دلالت میکند که از ایمان است. و این چنین رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در حدیثی که متفق علیه است که امام بخاری و مسلم از حدیث ابو هریره روایت میکنند، میگویند که ایمان بضع و سبعون و فی روایت بضع و ستون شعبه فافضلها و فی روایت فاعلاها قول لا اله الا الله و ادناها اماطه الاذى عن الطریق والحیاء شعبه من الايمان. ایمان 73 تا یا که 63 تا شعبه دارد و بزرگترین درجه ایمان این گفتن لا اله الا الله محمد رسول الله است که این ایمان زبانی است. و پایین ترین درجه ایمان این دور کردن چیزهای اذیت رساننده از راه مسلمان ها هست که این ایمان عملی است، یعنی عملی جسمی است. و حیا شعبه از ایمان است که این حیا عمل قلبی است. و این حدیث هم عمل جسمی، هم عمل زبانی و هم عمل قلبی را در بر میگیرد. پس برادران و خواهران عزیز، عمل قلب
ضرورترین عمل است و هر کسی که میگوید که من مسلمانم باید به قلبش نیست عمل را انجام بدهد. و چهارمین رکن ایمان این عمل جوارح است، یعنی عمل کردن با جسم. بارک الله فیکم. در عمل کردن با جسم ما به مرجعه ها بینیاد اختلاف زیاد داریم، چرا که مرجعه مذهبی فرقه ضال و مضله مرجعه عمل کردن جسم را از ایمان نمیدانند. اونها عقیده دارند که هر کسی که لا اله الا الله میگه به دلش تصدیق میکند عمل نکند هم ایمانش خوب است و درست است و باقی میماند. اما این مذهبی غلط است، بلکه در نزد اهل سنت و الجماعت عمل کردن از ایمان است. عمل از ایمان است. پس بارک الله فیکم به این آیات های قرآن دلالت میکند که عمل از ایمان است، به مانند اینکه الله میگه و ما امروا الا لیعبدوا الله مخلصین له الدین حنفاء و یقیموا الصلاة و یؤتوا الزکاة و ذلک دین القیمه. ما امر نکردیم شما را ای بندگان مگرم به این که یگانه الله را عبادت بکنید، مخلصانه تمام عمل را به الله انجام بدید، نماز را و زکات را انجام بدید و این دین قیم و راست و درست است. این آیت دلالت میکند که الله سبحانه و تعالی به ما امر کرده است که عمل را انجام بدیم. عبادت کردن این عمل ظاهری و جسمی است، یعنی نماز خواندن، روزه داشتن که در این آیت آمده ایستاده است. بارک الله فیکم. پس هر کسی که عمل را انجام نمیدهد این ایمانش کامل نیست. و این چون الله سبحانه و تعالی میگوید انما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا باموالهم وانفسهم في سبيل الله اولئك هم الصادقون. الله میگه مؤمنان واقعی کسانی هستند که ایمان به الله و به رسولش آوردند و در دلشان شک ندارند و جهاد به پول مالشان و نفسشان در راه الله کردند و اینها صادقانند. و جهاد این عملی جسمی است. و این چونین حدیث صحیح آمده است که وفد عبدالقیس وقتی که به نزد رسول اکرم صلی الله علیه و سلم آمدند و گفتند که ما ایمان آوردیم، رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به اونها امر کردند و گفتند که من شما را امر میکنم به ایمان آوردن به الله. و رسول الله از اونها سوال کردند که آیا میدانید که ایمان به الله چیست؟ گفتند نمیدانیم. رسول الله گفتند ایمان آوردن به الله یعنی شهادت دادن بر این که نیست معبود بر حق بجز الله و محمد صلی الله علیه و سلم رسول الله است و خواندن نماز و دادن زکات و دادن خمس از غنیمه. این سه عمل که در آخر است عمل ظاهری است و عمل جسم است. نماز خواندن، روزه داشتن. برای همین است که تمام علما میگویند که هر کسی که لا اله الا الله را گفت و به دلش تصدیق کرد اما به جسمش عمل نکرد این کافر است. و علما میگویند که اجمع الصحابه، تمام صحابگان اجماع کرده اند که کسی که نماز را ترک کرده است تارک الصلات مطلق است و هیچ به انجام نآورده است این کافر است. ما يرون شيئا من الاعمال ترکه کفر غیر الصلاه. هیچ چیز را از عملها ترکش را کفر نمیدانستند غیر از نماز، یعنی ترک نماز را کفر میدانستند، حالا آنکه نماز این عملی جسمی است. پس عمل کردن از ایمان است. بارک الله فیکم. الله سبحانه و تعالی در بسیار جای قرآنش عمل را با ایمان هم جای ذکر کرده است و این هم دلالت می کند که عمل از ایمان است و به عمل ایمان به وجود نمی آید. اما گمراهی مرجعه در این باب که عمل را از این ایمان نمی دانند سببش این است که اینها از فهم کتاب الله و فهم سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم روی تافتند و سرپیچی کردند و تحریف و تعویل کردند و سبب گمراهیشان و خطا فهمیدن قرآن و سنت شد. پس ایمان این با گفتن زبان، با سخن زبان، با سخن قلب و با عمل زبان و با عمل قلب و با عمل جسم است. عمل زبان به مانند
تلاوت کردن قرآن، تسبیح، ذکر و دعا و دیگر عملهایی که با زبان کرده می شود، همه اینها عمل زبان است. بارک الله فیکم. و این عقیده و فهم اهل سنت و الجماعت است. و علمای اهل سنت و الجماعت می گویند که اصل ایمان این قلب است. اصل ایمان در قلب جایگیر شده است. قول قلب تصدیق و یقین و اعتقاد و عمل قلب به مانند اخلاص و توکل و حب و رجاء و خوف و دیگر چیزها، که این اصل ایمان در دل است. اما فرع ایمان این عمل کردن با جسم و با زبان است. پس اگر میگویند اصل ایمان در قلب خوب به وجود آید، حقیقتا به وجود آید، حتما جسم انسان عمل میکند، زبان انسان عمل میکند. اما انسانی که در دلش ایمان دروغین به وجود بیاید، مثل منافقین در دلش ایمان کمی آید و کمی نآید، حقیقی به وجود نآید، عملش نیست حقیقی به وجود نمی آید، با زبانش نیست حقیقی ایمان را به وجود نمی آورد. پس برادران عزیز و خواهران بزرگوارم، بارک الله فیکم، به شما نصیحت ما این است که ایمان را فهمید و بعد از فهمیدن ایمان به همون جایهایی که بودن ایمان ضرور است عمل را انجام بدید، با زبان، با ذکر و دعا، با قلب، با توکل و اخلاص و محبت و رجاء و خوف، با تصدیق و یقین و اعتقاد، با جسم، با نماز و روزه و حج و زکات و جهاد، که این همه عملها جمع می شود و ایمان به وجود می آید. اما یک قسمی این را بگیرید و قسمی دیگرش را ترک بکنید، ایمان نیز نابود خواهد شد. باز میگویم که اصل ایمان خود را سخت بکنید، اصل ایمان خود را قوی و مستحکم بکنید. تصدیق قلبی، یقین خود را در قلب، اعتقاد خود را در قلب، توکل خود، اخلاص خود، محبت و رجاء خود را به الله سبحانه و تعالی در قلب مستحکم بکنید. بعد از این عمل شما در جسمتان مستحکم خواهد شد. بعد از این زبان شما مستحکم خواهد شد. اما اگر قلب شما ضعیف باشد، سست باشد، درست ایمان نآورده باشد، جسم شما، زبان شما در عمل کردن ضعیف و ناتوان خواهد شد. برای همین است که الله سبحانه و تعالی منافقین را مذمت کرد و گفت یراؤون الناس ولا یذکرون الله الا قلیلا. منافقین کسانی هستند که ریا میکنند، در بین مردم آن ذکر میکنند و اما در تنهایی الله را به نهایت کم ذکر میکنند. ولا یذکرون الله الا قلیلا، ذکر نمیکنند الله را مگرم کم، چرا که قلب اونها قولش و عملش خوب نبود، یقین نداشت، درست نبود، اخلاص نداشت. برای همین زبانش ذکر را کم کرد. برای همین عمل جسمش با تنبلی انجام میافت که الله سبحانه و تعالی میگه وقتی که به نماز میخیزند و اذا قاموا الى الصلاه قاموا کسالى، وقتی که به نماز میخیزند با یک تنبلی میخیزند. این دلالت میکند که منافقین عمل جسمیشان نیز ضعیف بود، چرا که عمل قلبی اونها، قول قلبی اونها ضعیف و نادرست بود. بارک الله فیکم. با این سخن به ما معلوم شد که ایمان از 5 چیز عبارت است که باید این 5 چیز همیشه در انسان جمع بشود. یکی اش برود ایمان رفت. قول زبان، سخن زبان و عمل زبان، قول دل و عمل دل و عمل جسم. و اصل ایمان این در قلب است که باید 2 چیز را جمع کند: تصدیق قلب و اقرار و معرفت، که این قولی یعنی سخن قلب است و این چنین توحید و توکل و اخلاص و دیگر عملهای قلب که این را عمل قلب میگن. این اصلی ایمان است. بارک الله فیکم. و هر کسی که همه این عملها را به وجود آورد، این مؤمن واقعی است و این به حق نزدیک است
و از الله سبحانه و تعالی دعا میکنیم و میطلبیم که این بنده اش را از جمله بندگان و مخلص و موحد خودش بگرداند. بارک الله فیکم. اما ان شاء الله سبحانه و تعالی در حلقه آینده علاقه ایمان به عمل صحبت خواهند کرد. یعنی ایمان به عمل چه علاقه دارد؟ اهل سنت و جماعت عمل را آیا از ایمان میدانند یا نمیدانند؟ ما گفتیم اهل سنت و جماعت عمل را از ایمان میدانند، لیکن حجت های را از قرآن و سنت باز برای مستحکم شدن عقیده‌مان ذکر میکنیم و بعد از این مذهب مخالف را در ایمان به شما ذکر خواهیم کرد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.